سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد ترکیب زردچوبه و فلفل سیاه مطالبی علمی و تحقیقی رو در اختیارتون قرار بدیم. مخلوط زردچوبه و فلفل سیاه میتونه به تقویت روده و هضم غذا کمک بکنه. هر دو این ادویه میتونه سلامت روده رو بازگردونده و مطالعات همچنین استفاده از زردچوبه و فلفل سیاه رو برای هضم بهتر تایید کرده. مصرف این مخلوط در مقادیر کم میتونه سلامت روده و هضم رو بهبود ببخشه. یکی دیگر از خاصیت این ترکیب اینه که اثر ضد فشار خون داره و دانشمندان این تأثیرات رو در مرحله حاد مطالعه خودشون مشاهده کردند. با توجه به اثرات پلوپروتیک که ترکیب اصلی زردچوبه و فلفل سیاه و همینطور کورکومین و پپرین نقش اساسی برای تأثیر کاهش فشار خون در بدن داشتند. همینطور این ترکیب رو میتونید برای درد مفاصل هم استفاده کنید. درد مفاصل به ویژه در زانو که ناشی از آرتریته و حدود 1 نفر از هر 10 آمریکایی رو تحت تأثیر قرار داده میتونه درمانگر طبیعی باشه. تحقیقات نشان داده که یک ماده موجود در ادویه زردچوبه میتونه درد زانو رو در افراد مبتلا به استئوآرتریت به میزان قابل توجهی کاهش بده. اما این ترکیب باعث بهبود تورم و یا تغییر غضروف نمیشه. همینطور بهترین وقت برای مصرف زردچوبه و فلفل سیاه برای جذب بهتر قبل یا بعد از غذا می باشه. همچنین بهتر دوز روزانه زردچوبه رو به 2 دوز تقسیم کنید و با فاصله 8 تا 12 ساعت مصرف کنید. این کار به افزایش جذب کمک میکنه و سطح زردچوبه رو در بدن ثابت نگه میداره. استفاده از این ترکیب میتونه تأثیر مفیدی برای خواب داشته باشه. این خوراکی مفید یعنی زردچوبه که دارای خواص ضد التهابی و آنتی اکسیدانی است میتونه به بهبود کیفیت خواب هم کمک بکنه. زردچوبه همچنین با اتصال به گیرنده های هیستامین در مغز عمل کرده و میتونه به کاهش اضطراب و ایجاد آرامش کمک شایانی بکنه. زردچوبه میتونه سطح اضطراب رو پایین بیاره. بنابراین استفاده از این ترکیب قبل از خواب میتونه واقعا به شما کمک بکنه تا آرامش خودتون رو به دست بیارید و در این حال به کاهش هر گونه خلق و خوی بد هم کمک میکنه. همینطور بعد از مصرف ترکیب زردچوبه و فلفل سیاه حدود 4 تا 8 هفته طول میکشه که تأثیرش رو بر بدن بذاره. همینطور تأثیر ادویه و فلفل سیاه میتونه فردی با فرد دیگه متفاوت باشه. با این حال معمولا باید انتظار داشته باشید که پس از مصرف اون در حدود 4 تا 8 هفته متوجه تغییر سلامتیتون بشید. یکی از فواید این ترکیب اینه که زردچوبه و فلفل سیاه بی خطره و هیچ عارضه جانبی جدی گزارش نشده و در حالی که هر دوی این ادویه رو به غذا و نوشیدنی خودتون هم اضافه کنید. زردچوبه به صورت مکمل هم در دسترس می باشه. اما چه کسانی نباید این ترکیب رو مصرف کنند؟ کسانی که مشکلات کیسه صفرا، اختلالات خونریزی، بیماری ریفلاکس معده، ناباروری، کمبود آهن، بیماری کبد و شرایط حساس به هورمون و آریتمی دارند. همینطور زنان باردار و کسانی که تحت عمل جراحی قرار میگیرند نباید از زردچوبه استفاده کنند. همینطور یک سری داروها رو نباید با زردچوبه مصرف کرد، داروهایی مانند رقیق کننده های خون که باید مراقب باشید، چون که زردچوبه ممکنه اثرات این داروها رو تقویت کرده و خطر خونریزی رو افزایش بده. رقیق کننده های خون شامل وارفارین، کومادین، پلاویکس و آسپرین هستند. همینطور به توصیه کارشناسان بهتره آب زردچوبه رو در صبح مصرف بکنید. اگرچه آب زردچوبه هم قبل از خواب هم مصرف میشه، اما زمانی که معده خالی باشه بیشتر خاصیت اون نمایان میشه، زیرا به بدن کمک میکنه تا چربی اضافی رو هم بسوزونه. اما چه مقدار فلفل سیاه در زردچوبه باید بریزیم؟ با افزودن فقط کمی فلفل سیاه به زردچوبه خاصیت کورکومین رو تا 2000% افزایش میده و این به نیاز شما بستگی داره که برای مصرف مکمل ها و دفعات آن چه مقدار به این ادویه‌جات نیاز دارید. اما معمولاً 1/4 قاشق چایخوری فلفل سیاه آسیاب شده تازه به علاوه 1 قاشق چایخوری پودر زردچوبه تازه این ترکیب رو تشکیل میدن. این نسبت تقریباً 1/4 می باشه. زردچوبه هنگامی که به صورت خوراکی مصرف بشه معمولاً به خوبی تحمل میشه. اکثر مطالعات انسانی دوزهای تا 8000 میلی گرم در روز
به مدت 8 ماه را بدون اثرات سمی نشان داده. دوزهای کرکمین تا 8000 میلی گرم در روز به مدت 3 ماه بدون اثرات سمی استفاده شد. کرکمین که ماده اصلی زردچوبه است، خواص ضد التهابی قوی داره، چون با التهاب مبارزه میکنه و به کاهش درد کمک شایانی میکنه. در واقع کرکمین آنقدر قوی عمل میکنه که برخی از مطالعات نشان دادن که با برخی از داروهای ضد التهابی رقابت هم میکنه. و جالب این که کرکمین بدون عوارض جانبی و منفی در بدن تأثیرات مفیدی رو میذاره. مطالعات همچنین نشان دادن که زردچوبه در پیشگیری و درمان آرتریت، بیماری که با التهاب و درد مفصلی درگیر میباشه، نقش اساسی داره. کرکمین همینطور به حساسیت زدایی گیرنده های درد در بدن کمک میکنه که میتونه احساس ناراحتی رو کاهش بده. هنگامی که کرکمین و پپرین با هم ترکیب میشن، عوامل قدرتمندی برای مبارزه با التهاب رو تشکیل میدن که میتونه به کاهش ناراحتی و درد کمک بکنه. متاسفانه کرکمین موجود در زردچوبه به خوبی جذب خون نمیشه و در نتیجه ممکنه مزایای اون برای سلامتی رو از دست بدید. با این حال افزودن فلفل سیاه میتونه کمک زیادی به این امر بکنه. تحقیقات ثابت کرده که ترکیب پپرین موجود در فلفل سیاه با کرکمین موجود در زردچوبه جذب کرکمین رو تا 2 برابر افزایش میده. یک مطالعه نشان داد که افزودن 20 میلی گرم پپرین به 2 گرم کرکمین جذب اون رو به طور قابل توجهی افزایش داد. در حال حاضر 2 نظریه در مورد نحوه کار این دو مواد وجود داره. اول اینکه پپرین عبور کرکمین رو از دیواره روده میسر کرده و جریان خون رو آسان‌تر میکنه. دوم اینکه ممکنه تجزیه کرکمین توسط کبد رو کند بکنه و سطح خون رو افزایش بده و در نتیجه ترکیب کرکمین با پپرین مزایای سلامتی اون رو افزایش میده. پپرین موجود در فلفل سیاه جذب زردچوبه رو افزایش میده و باعث میشه بدن شما به راحتی از اون بهره مند بشه. همچنین از فواید دیگر کرکمین و فلفل سیاه باید به مدیریت قند خون اشاره کرد که یکی دیگر از خواص این ترکیبه. مطالعات عنوان میکنن که پپرین ممکنه در بهبود متابولیسم قند خون مفید باشه و یک مطالعه حیوانی به موشهای صحرایی عصاره فلفل سیاه داده شد. در پایان محققان به این نتیجه رسیدن که این موشها بعد از مصرف گلوکوز در مقایسه با موشهای گروه کنترل شده کمتر دچار افزایش قند خون شدند. همینطور سطح بالای کلسترول قند خون با افزایش احتمال ابتلا به بیماری قلبی هم در ارتباطه که یکی از علل اصلی مرگ و میر در جهانه. مطالعات حیوانی اثرات عصاره فلفل سیاه روی کاهش سطح کلسترول خون رو هم بررسی کردند و در یک مطالعه 42 روزه موشهای صحرایی رژیم غذایی حاوی چربی زیاد رو دنبال کرده و عصاره فلفل سیاه رو مصرف کردند. نتیجه این مطالعه نشان داد که موشها کاهش سطح کلسترول خون از جمله کلسترول بد رو تجربه کردند. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و همینطور خوشحال میشیم کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.